خیلی ممنون. تو خوبی؟ آره، انگار خسته شدم. ممنون که دعوتمو قبول کردی با هم نهار بخوریم. در واقع من باید ممنون باشم، گرچه نتونستیم خیلی با هم حرف بزنیم. خب همونطور که خودت هم دیدی من خیلی خوب بلد نیستم راحت حرفامو بزنم. بله متوجهم، یکم درونگرایی. آره همینطوره، زیاد از حرف زدن خوشم نمیاد. شاید به مرور زمان خوشت بیاد، البته نه با همه، از حرف زدن با من. خب بازم تشکر میکنم. به امید دیدار. خداحافظ. خب تو میخوای دیگه برو تو؟ نه نه وای میسم تاکسی بیاد بعدش میرم. اصلا اگه میخوای تو با ماشین برو من با تاکسی میام خونه. نه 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 چیزه، ماشین لازم نیست چون من نمیخوام رانندگی کنم. تولین ها چیزی هست که بخوای بهم بگی؟ نه چی شد یهو اینو پرسیدی؟ نمیدونم یکم آشفته ای انگار. نه نه خسته شدم، فقط میخوام برم خونه استراحت کنم. باشه خودتونی. باشه تاکسی هم اومد. ببین واقعا معذرت میخوام، حق با تو بود. یعنی من مثل یه آدم 70 ساله رفتار کردم، یه آدم بازنشسته. حق با تو بود. ولی همه چی هم به خاطر خودت بود، باور کن. نه به خاطر صلاح خودت گفتم چه میدونم با مامانت حرف بزنی، شاید دلخوری هست به این بره. هرچی باشه هنوز با اون زندگی میکنی، تا مدتی هم باید با اون زندگی کنی. فکر کردم همه چی رو درست دارم میکنم، نگو خراب کردم. یکم اینطوری شد، یه ذره هم حسودیم شد، یعنی حماقت کردم، ببخشید. چطور مگه؟ تو کرم با هم بودین، با هم وقت گذروندین، چه میدونم واسه همین. خلاصه اینطوری. Thank you.
چی شده؟ چته؟ هیچ. تو چته؟ چیزیم نیست، حوصله‌ام سر رفته. بریم بیرون، حوصله‌ام میاد سر جاش. خب پس بریم. من بیارم. خوش. داری میری؟ آره دیگه، برم خونه. وگرنه زنم دیگه خونه رام نمیده. نه ترس، راحت میده. تو آدم رومانتیکی هستی، دم در نمیمونی. شب بخیر. شب بخیر. اینجا 3 سالم، اولین کلمه مامان بود، اولین جمله من مامان بابام کجاست. چون میدیدم که اطرافم همه بچه ها پدر مادر دارن، من فقط بابا نداشتم. خب منم دلم میخواست بابام باشه، تابم بده، باهم بازی کنه، باهم بخنده، دنبالم بدوه. ولی خب هیچ وقت ندیدمش، دلم واسش تنگ شده. کرم، من خیلی تحت فشارت میذارم. چه ربطی داره؟ چه بدونم، اینطوری حس کردم. نه همچین چیزی نیست. آخه قبلا گفته بودی ما توی تیم نیستیم. ملیس دیگه اون موضوع رو تمومش کنیم. باشه، منم به همین خاطر میگم. به هم گفته بودی واسه چی اینقدر با این دختره بدی؟ ملیس لطفاً دیگه دربارش حرف نزنیم، تموم شه بره. باشه، یه چیزی میپرسم بعدش دیگه در موردش حرف نمیزنیم، باشه؟ باشه، بگو ببینم. دیگه میخوام از تک تک لحظاتم لذت ببرم، نمیخوام با چیز دیگه ای کار داشته باشم. وای، یعنی میخوای تو لحظه زندگی کنی؟ دقیقاً همینطوره. خب از کجا میخوای شروع کنی؟ یعنی مطمئنم تا امروز کارای زیادی رو عقب انداختی. پس شروع میکنیم. بدش من مامان بذاری، بده. بیا یه چای دیگه میخوری؟ آره. خیلی خوب. خب بگو ببینم. من رفتم با زینب حرف زدم، گفتم حسودیم شد مثل احمقا رفتار کردم، ببخشید، معذرت میخوام. واقعا اینطوری گفتی؟ آره گفتم. پیش کرمم خیلی بد شد. چه ربطی به کرم داره؟ دره اونم شکستم مامان بزرگ. آخه چه میدونم، هرچی باشه واسه من و زینب یه سورپرایز قشنگ آمده کرده بود. چه سورپرایزی؟ انگار مثلا نمیدونی. والا نمیدونم. اون موقع که بهت گفتم از زینب خوشم میاد، یادت نیست؟ میخواستم ببینمش، باش حرف بزنم دیگه. خب نه، قرار بود تو ساحل همدیگه رو ببینیم که تو هم به کرم گفتی. نه من به کسی چیزی نگفتم، من و کرم که اصلا در این باره حرف نزدیم. میکنه چی؟ زینب
من خیلی ازت خوشم میاد. بابت دیشب دمت گرم. چیکار کردی؟ میدونستی من میخوام با زینب صحبت کنم، بهش پیشنهاد بدم که دوستشیم. تو هم کمکم کردی، واقعا ممنون. بابا آتش بازی رو میگه. البته خواستم یکم کمک کنم همین. زینب. استاد. حالتون خوبه؟ چیزی شده؟ چیزی نیست، خوبم. فکر کردم اتفاق بدی افتاده. من همیشه پیشتم. میدونی بیشتر از هر چیز میخوام که تو خوب باشی. میدونم استاد، ممنون. معذرت میخوام. نه، عذرخواهی نکن. چیزی میخواین بگی؟ میخوام یه چیزی بگم. راستش من نمیدونم چجور بگم، یعنی خب از سوال آسون تر شروع کنی. چطور؟ آخه استاد سوالای امتحانی رو از آسون به سخت میچینن، منظور منم همون بود. خب بریم یه جایی بشینیم حرف بزنیم، اینجا وسط کوچه خوب نیست. نه لازم نیست، من همینجا به حرفاتون گوش میدم. باشه. کرم یه چیزی بگو. چی میخوای بگم ها؟ ببین زینب، من نمیتونم تو رو اینطوری ناراحت ببینم. روحیت خیلی داغونه، میدونم. این اواخر یه سری اتفاقات افتاد. آره یه سری اتفاقات افتاد. من میخوام بهت کمک کنم، اگه بخوای حرف بزنی من اینجام. میدونم استاد، میدونم. بازم ازتون تشکر میکنم. اینو همیشه یادت باشه. باشه، فراموش نمیکنم. ولی شما یه چیز دیگه میخواستین بگین، چون که رفتارتون خیلی عجیبه. ما قبلا در مورد اینا حرف زده بودیم، شما هم همیشه حرفای همیشگیتون رو گفته بودین، منم ازتون تشکر کرده بودم. حرف تازه‌ای واسه گفتن دارین؟ یا اگه مشکلی هست میتونیم حرف بزنیم و مشکل رو حلش کنیم. جاله چه کار میکنی اونجا؟ هیچی. چی شده؟ خبریه؟ ای جهان اینجا چه کار میکنه؟ شاله چی کار کردی؟ شاله باز دوباره یه کاری کردی؟ چی کار کردی؟ پریش بیا. مزاحمتون که نیستم. نه عزیزم، بیا. چیزه، من داشتم میرفتم. به خاطر من داری میری؟ نه بابا، به خاطر تو نمیرم که. فعلا خدافظ. باشه خدافظ. چیزه، من ملیسو تو دم در همراهی میکنم. باشه. بیام.
میخوام در مورد بابات باهات صحبت کنم، ولی راستش نمیدونم از کجا شروع کنم. استاد در مورد اون موضوع اصلا صحبت نکنیم. میگی در موردش صحبت نکنیم؟ آره میدونم، چون در این مورد هیچ کس به حرف من گوش نمیده، همه نصیحتم میکنن، همه یه ریز حرف میزنن. با شما هم در این مورد حرف زده بودم، گفته بودم دیگه در این مورد با هم حرفی نزنیم. همینطوره و دیگه هیچ کس نمیتونه تو این موضوع بهم کمک کنه، شما هم نمیتونین. یعنی تا وقتی که مامانم حرف نزنه من نمیتونم بفهمم بابام کیه. اینطور نیست؟ یعنی شما میتونین بفهمین بابای من کیه؟ من به تو چی گفتم؟ نگفتم حرف نزن، نگفتم هرچی هست بین خودمون بمونه. گفتی. پس واسه چی رفتی؟ نمت جان ببین لطفا. حالی تو چرا اینقدر سر خود کار میکنی؟ یه دقیقه گوش کن ببین چی میگم. نمیخوام بشنوم. تو اصلا به عاقبت کارایی که میکنی فکر میکنی که چی به سر اون دختر میاد؟ ببین نمت جان یه دقیقه ساکت شو تو رو خدا. به حرفم گوش کن، همچین اتفاقی نیفتاد، جهان نفهمید، از نامه خبری نداره. دمت جان حالا خیالت راحت شد؟ چجوری خیالم راحت باشه؟ مگه تو نمیگی نامه رو بردی گذاشتی اونجا؟ گذاشتم ولی خیلی خوب بهت میگم. همون اول میخواستم. ملیس؟ بله استاد. تو اینجا چی کار میکنی؟ استاد چیزه، من کتابم اینجا بود اومدم بردارم. کلاس خیلی وقت شروع شده، تو الان باید سر کلاس باشی. باشه برو. میرم. بودو ببینم. استاد من با مادر زینب حرف زده بودم، قرار بود چیزی نگه. این نامه از کجا اومد؟ چرا این نامه رو نوشتین ها؟ تو منو تعقیب میکنی؟ تعقیب نمی کنم. نامه رو بده به من. نمیدم. همه چیز تقصیر شما بوده، به خاطر اشتباه شما خانواده منم باید به هم بریزه. آره همینو میخواین؟ من اصلا همچین نیتی ندارم. اصلا فکر کردین اگه بابام این نامه رو بخونه چی میشه؟ وجدانت اینطوری آروم میشه؟ من نمیذارم. اگه بازم بخوای این کارو بکنی عذاب وجدانی نشونت بدم که تا آخر عمرت نتونی فراموش کنی. چیز دیگه نمیدونی؟ در مورد چی؟ این که جهان برای چی پا شده اومده اینجا، چی کار داره؟ واقعا چیزی نمیدونم دمت، چیزی نمیدونم. اوف افق، ملیسا برسون خونه. هرچی شما بگین آقای کرم. خیلی ممنون. نه مهم نیست. میخواستم بهت کمک کنم، واسه همین خواستم باهات صحبت کنم. هر کسی یه چیزی میگه میدونم استاد، ولی نظر من در این مورد کاملا روشنه. من نمیخوام حرف بزنم و نه کمک میخوام. خب پس واسه چی؟ چی واسه چی؟ تو کمک نخواستی؟ تو نخواستی که باهم حرف بزنی؟ کمک؟ من؟ نه من نبودم. من از شما کمک نخواستم. پس حتما من اشتباه فهمیدم، ببخشید. حتما همینطور بوده. من واقعا شما رو درک میکنم، ولی لطفا شما منو درک کنیم. من دیگه نمیخوام در این مورد حرفی بزنم، لطفا. میبینم اتون استاد.
زینب چی شده؟ جهان واسه چی اومده؟ به تو چه؟ جهان واسه چی اومدی؟ سلام کردی یا من نشنیدم؟ ببخشید اومدم با زینب حرف بزنم. یه نفر سیدی گذاشته بود رو میزم. زینب گذاشته یا من اینطور فکر میکردم نمیدونم. واسه باباش یه سیدی ضبط کرده. از خودش میگه، از بچگیاش میگه، از چطور بزرگ شدنش به این که کدوم مدرسه ها رفته، همه چیلی یکی یکی توضیح داده. منم نگاه کردم، فکر کردم ازم کمک میخواد. چه جور کمکی؟ من چه میدونم، هرچی باشه چیز جالبی درست کرده. فکر کردم واسه پیدا کردن باباش از من کمک میخواد، ولی اشتباه کردم. یعنی بی خودی اومدم اینجا. راستش من اون سیدی رو گذاشتم رو میزت. یعنی چی؟ نگو جاله. خب واسه چی؟ چون زینب به کمک من نیاز داره. ای بابا جاله جان، آدم میاد یه چیزی میگه، چه میدونم زنگ میزنه میگه بیا حرف بزنیم. آخه مثل جاسوس ها میان سیدی رو میذارن رو میز. خب بگو بشیدیم رو در رو حرف بزنیم، این مشکل رو حل میکنه که. حق داری. وقتی سیدی رو نگاه کردم حالم خیلی بد شد. گفتم شاید اگه تو هم نگاه کنی. چه میدونم، فکر اینجاشو نکردم. میشه حد زد وضعیتشون تو خونه خیلی خرابه، اصلا با هم حرف نمیزنه. ببین جاله، اگه جوابی که زینب دنبالشه پیش تو باشه، اگه میدونی یا نمیگی. قبلنم بهت گفتم جهان، من نمیدونم. حتی وقتی میگی نمیدونم مضطرب میشی. آخه این همه پنهانکاری واسه چیه؟ من که نمیفهمم. طرف کیه؟ بازیگر معروفه؟ تاجره؟ اینه؟ اونه؟ این آدم کیه آخه؟ جهان من نمیدونم. منم هیچی نمیدونم. من رفتم. هر چی میخوای بگی بگو کرم. راستش من واسه معذرت خواهی اومدم اینجا. خیلی احمقانه رفتار کردم، واقعا معذرت میخوام. یعنی واسه هم یه سورپرایز خیلی قشنگ آماده کردی. آتش بازی یه بار سرمونو میگم، اونم درست وقتی که داشتم با زینب حرف میزدم. بعد حرف زدم با مامان بزرگم این به فکر رسیدم. آره همینطوره. ولی چیزه، هرچی باشه تو گذشته مون دیگه، واسه همین میتونیم فراموشش کنیم. ببین واقعا ازت معذرت میخوام. یعنی از وقتی با زینبم نمیدونم چی حس میکنم، چی کار میکنم. یعنی چه میدونم، شاید من مسخره رفتار میکنم و مثلا مثل عاشقای احمق. مشکلی نیست، هرچی باشه من تو رو درک میکنم. یعنی همونطور که گفتم تموم شد و رفت، واسه همین دیگه میتونیم بی خیال شیم و به راهمون ادامه بدیم. باشه پس حله. با مامانت حرف زدی؟ نه بابا، یعنی اون ول نمی کنه، همش میخواد حرف بزنه ولی من نمیخوام. بازم جانه؟ میخواد ببینه کجام. یعنی اصلا حرف نمیزنی؟ نه خیر، تا وقتی حقیقتو بهم نگه همینه که هست. تا
تو چقدر لجبازی دختر. آره پس چی؟ رابطتون با باریش چطوره؟ یعنی بالاخره حرف زدی؟ آره هاشتیم کردم. وای عزیزم خیلی خوشحالم. زنگ زده بودم ببینم چیزی احتیاج داری. در حال حاضر چیزی لازم نداریم. خیلی ممنون احمد آقا. باریش چطوره؟ بعضی وقتا خونه ما رفت آمد داره ولی تا حالا نشستیم با هم حرف بزنیم. امیدوارم مشکلی نداشته باشه. نه فعلا خوبیم. یه مدت با هم سرسنگین بودیم. حرفمون شده بود ولی درست شد. تموم شد. خیلی خوشحال شدم. آه راستی امروز با حسابدار صحبت کردم. پول امروز به حسابتون واریز میشه. ممنونم. خیلی ازتون متشکرم. تا بعد. عالیه. خیلی خوبه. ببینم این پول ریختنا کی قراره تموم شه احمد؟ به هیچی که رسیدگی نمی کنی. دست به سیاسفیدم نمی زنی. اما وقتی اسم باریش میاد نمی دونی داری چی کار می کنی. ببین دارم واضح و روشن میگم. این پول ریختنا رو دیگه تمومش کن. وظیفه ما نیست که تا آخر عمر باریش اونو ساپورتش کنیم. من خسته شدم ولی تو هنوز از تکرار مکررات خسته نشدی. خسته نشدم راست میگی. اما اگر چیزی هست به هم بگو منم بدونم. همش باریش باریش باریش. بس دیگه. دمت هیچی نگو شاله. دمت جان تو رو خدا اینطوری نکن. میدونم تو حق داری. من مقصرم قبول میکنم. میدونی چرا سکوت کردم؟ چون اگه دهنم رو باز کنم بدجوری قلبتو میشکنم. قول بده بعد از اینکه من مردم بخونش به هم قول بده. دیگه هیچ کس نمیتونه تو این مورد بهم کمک کنه. شما هم نمیتونی. یعنی تا وقتی که مامانم حرف نزنه من نمیفهمم بابام کیه. اینطور نیست؟ یعنی شما میتونین بفهمین بابای من کیه؟ الو مسعود من جهانم جهان گذر. دوست من آخه آدم یکم عوض میشه. کی گفته عوض نشدم؟ بشین ببین تو سرم موی سیاه نمونده. بزرگش نکن بزرگش نکن. تو هم عوض نشدی. چهار تا دختر دارم چطور عوض نشدم؟ چهار تا دختر؟ چهار تا؟ بله. من از پس یکیشم بر نمیام. تو چی کار میکنی؟ میگم مامانتون هرچی بگه همونه. خب بگو ببینم. یه مشکلی داری معلومه. صبح خیر. صبح خیر. چیه چی شده؟ هیچی. منو سیاه نکن. از دیروز یکم عجیب غریب شدی. بگو زینب. من چیزیم نیست. خیلی خوب باشه هر طور راحتی. صبح خیر. صبح خیر. چه خبر؟ خوبم تو چه خبر؟ سلامتی؟ چطوری داداشم؟ خوبم تو چطوری؟
خوبم. یه سورپرایز برات دارم. جدی میگی؟ نکرم میبینمت. خدافظ. وای عجب داستانی. از کجا به کجا؟ آره. دمه چی کار میکنه؟ خوبه؟ همه چی رو به راهه؟ هنوزم دمه تو جاله با هم مشکل دارن؟ نه خوبن. یعنی با هم خوبن. ببین مسعود، نمیدونم چجوری بگم. بهت گفتم دمت یه دختر داره. آره؟ تو مدرسه ما یکی از شاگردمه. خب بعد از رفتن من دمت با یکی بوده. وقتی تو فوچا بود؟ آره تو فوچا. ای داده بیداد. چرا ای داده بیداد؟ چه میدونم، مثل این که سالها گذشته. درست چند ماه بعد از تو میدونی یه اتفاقای افتاد. چه اتفاقی؟ من چیزی نمیدونم. چطور نمیدونی؟ بابای دمت از خونه بیرونش کرد. من حتی فکر کردم اومده پیش تو. اون موقع که تو با تولین ازدواج کردی من شوکه شدم. ببینم مسعود، تو مطمئنی؟ خیلی مهمه ها، مطمئنی؟ جهان جان، اگه تو ازمیر بزرگ شده بودی میگفتم ممکنه، ولی ببین تو فوچا بودی، اونجا همه همدیگه رو میشناسن. واسه چی من آوردی اینجا؟ چون که یه هدیه کوچیک دارم برات. خیلی ممنون. واسه چی؟ چون که امروز یه روز خاصه. یه روز خاص؟ امروز سه شنبه است. تا روز تولدم هنوز مونده. انگار نمیتونم پیدا کنم چه روزیه. چون که امروز یه روز خاصه دیگه. الان درست یه ماهه که با هم دیگه دوستیم. مبارکه. وای باریش، باورم نمیشه. آخه چطوری من فراموش کردم؟ میدونی ذهنم خیلی درگیره، وگرنه محال همچین روزی رو یادم بره. نداره، حالا مشکلی نیست. معذرت میخوام. نیازی به معذرت خواهی نیست. مگه میشه؟ من خیلی خجالت کشیدم. نمیخوای هدیه‌تو باز کنی؟ خیلی کوچیکه دیگه. بوی این خیلی قشنگه. میخوای ببندم برات؟ آره خیلی خوشگله. وای خیلی خوشگله. خوشت اومد؟ خیلی خیلی خوشم اومد. میتونم بشینم؟ آره بی بشین. ببین من قصد ندارم به زور در مقابل عمل انجام شده قرارت بدم. یعنی میدونم اینجور کارا به زور و اصرار نمیشه، ولی خب دست خودم نبود اون کارو کردم. خواسته قلبم بود. امیدوارم ازم عصبانی نشده باشی. اما بعد از این همه اتفاق نمیخوام رابطمون مثل قبل باشه کرم. مثل قبل نباشیم خب؟ نمیخوای حرفی بزنی؟ رابطمون با هم خوبه دیگه نه؟ آره. آره. خوبه، خوشحال شدم. خیلی خوب نرگس جان، باشه. من دارم از خونه میام بیرون. وقتی برگشتم با هم حرف میزنیم ها؟ باشه عزیزم، خداحافظ. داری میری؟ دمت
کی میخوای ازم دلخور باشی؟ نمیدونم. بستگی داره تو تا کی بخوای توی کارای من دخالت کنی. نمی کنم. خوبه. من به خاطر زینب این کارو کردم. باور کن نیت بدی نداشتم. شاله میدونم. ولی تو رو خدا دیگه نکن. تو رو خدا. به خدا از این به بعد دخالت نمی کنم. قول میدم. جدی میگم. اون سیدیو دیده. نامه رو نخونده. وقتی نخونده یعنی نفهمیده. به خدا من با جهان حرف زدم، خودش گفت. یعنی از خودش نمیپرسه چرا اینو گذاشتن رو میز من؟ فکر کرده واسه پیدا کردن باباش ازش کمک خواسته. خدا از دهنت بشنوه، اونم دیگه گیر نده که تعتوشو در بیاره. فکر نمی کنم. باش بیا تو. خیلی خوب. آه بیا جان جان بیا. سلام، ببخشید گفتم زودتر میام ولی نشد. مشکلی نیست. ملی چطوره؟ خیلی بهتره. قرار بود بره پیش روان پزشک. آره یه جلسه شو رفت. انگار یه جلسه هم این هفته داره. ببین سردار، من واسه پرسیدن یه چیز دیگه اومدم اینجا. بگو جان جان، هر کاری از دستم بر بیاد انجام میدم. میخوام آزمایش دی ان ای واسه پدر بودنم بدم. اگه تولین بشنوه چی؟ به خاطر ملیس نیست، به خاطر یکی دیگه است. جزئیاتشو بعدم بهت میگم. یه دختر خیلی کم سن و سال. بدون اجازه پدر مادر؟ جان منم تو درد سر میندازی. میدونم چیز سختی ازت میخوام ولی تو رو خدا ببخشید اگه این کار واسم بکنیم مدیونت میشم. این به دستت میاد. واقعا؟ خب هرچی باشه هدیه عشقمه. آی من گفتم عشقم، ولی خب میتونستم بگم دوست پسرم، ولی اون به نظرم خیلی رسمیه واسه همین گفتم عشقم. میتونم بگم دیگه، مشکلی که نیست. بذار ببینم نفس کم میاری. آره ولی خیلی خوشگله. خوشحالم که ازش خوشت اومد. باز که تلفن تو دستته، میخوای به کی اسمس بدی؟ دارم به باران اسمس میدم. چطور پیش میره؟ ای بد نیست. خب خوبه، ولی داداش رابطمون خیلی صمیمی نیست. واقعا که درکت نمی کنم داداش، واقعا درکت نمی کنم. این از دور نگاه کردن و خودخوری کردن چیه؟ ببین جان، من و باریش با هم بزرگ شدیم، باشه؟ اون برادر منه، الانم با زینب دوسته، واسه همین حرفشم نزن، یعنی تمومش کن، محال رویاهای باریش رو خراب کنم، همین. باشه، باشه فهمیدم. تو رو خدا ببین، کرم سایر با اون یال و کپال به چه روزی افتاده. بله، اینطوری نبود ولی شد. بازم حرفی داری؟ اینقدر کشش نده دیگه، کشش نده. خستم کردی. خیلی خوب داداش، منظور بدی نداشتم. منم از اینکه اینطوری میبینم ات ناراحت میشم. میگم کرم با یکی دوست شو، اینطوری حالت هم بهتر میشه. سلام. بریم یه جا یه چیزی بخوریم. جم تو سعی داری چی کار کنی؟ ها؟ واسه چی با من این کارو میکنی؟ خیلی خنده داره؟ نه اصلا. خوبه، پس چرا میخندی؟ من که نمیخندم. ببین، دست از تهدید کردن من بردار، فهمیدی؟ تولین، من اصلا نخواستم که تو رو تهدید کنم. پس این کارات یعنی چی؟ تو منو مجبور کردی. تولین، من تحمل بی تو بودن رو ندارم، واسه همینم منو رها نکن. اصلا منو رها نکن.
ببین، اگه با من باشی قول میدم کسی چیزی نمیفهمه. جدی میگم، قول میدم.